سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با تاثیر استرس بر بدن بر روی قسمت‌هایی همچون سر، قلب، روده، قسمت تناسلی، مایچه‌ها، سیستم ایمنی، پانکراس، معده، پوست ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم مورد پسند شما قرار بگیره، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. اما تاثیر استرس بر سر چه می باشد؟ طبق چندین مطالعه استرس مزمن عملکرد مغز رو از راه‌های مختلف مختل میکنه. این میتونه تنظیم سیناپس رو به اختلال کشیده و در نتیجه از بین رفتن روابط اجتماعی و اجتناب از تعامل با دیگران رو به همراه داره. استرس میتونه سلولهای مغز رو هم از بین ببره و حتی اندازه مغز رو کاهش بده. به عنوان مثال استرس مزمن سطح فعالیت و تعداد اتصالات عصبی در مرکز ترس و مغز شما رو افزایش میده و با افزایش سطح کورتیزول سیگنال‌های الکتریکی در هیپوکامپ، قسمتی از مغز که با یادگیری حافظه و کنترل و استرس در مرتبط رو دچار اختلال میکنه. اما تاثیر استرس بر روی پوست چیه؟ وقتی احساس استرس میکنید سیستم عصبی سمپاتیک شما هورمون‌های استرس مانند کورتیزول و آدرنالین رو در بدن شما آزاد میکنند. کورتیزول باعث افزایش تولید چربی در غدد پوست شما میشه که میتونه منجر به انسداد منافذ و بروز آکنه بشه. استرس همچنین میتونه مشکلات پوستی رو بدتر بکنه. به عنوان مثال استرس میتونه پسوریازیس، روزاسه و اگزما رو تشدید بکنه. همچنین میتونه باعث کهیر و سایر انواع صدمات پوستی بشه و باعث تشدید تاول و تب بشه. تأثیر استرس بر قلب چیه؟ استرس ممکنه منجر به فشار خون بالا بشه که میتونه خطر حمله قلبی و سکته مغزی رو به همراه داشته باشه. استرس همچنین ممکنه به بیماری‌های قلبی عروقی مانند سیگار کشیدن، پرخوری و عدم فعالیت‌های بدنی هم کمک بکنه. همینطور افسردگی و اضطراب میتونه خطر مرگ ناشی از بیماری‌های قلبی رو در صورت ابتلا به بیماری قلبی افزایش بده. همینطور تحقیقات ثابت کرده که اضطراب طولانی مدت یا استرس عاطفی میتونه خطر مرگ و ایست قلبی رو افزایش بده. تأثیر استرس بر روی معده چیه؟ استرس ممکنه درد، نفخ، حالت تهوع و سایر ناراحتی‌های معده را به راحتی در شخص به وجود بیاره. اگه استرس به اندازه کافی شدید باشه منجر به استفراغ میشه. علاوه بر این استرس ممکنه باعث افزایش و کاهش غیر ضروری اشتها هم بشه. اما چه درد معده یا ناراحتی دستگاه گوارش میشه؟ هنگامی که فرد تحت فشار استرسه غدد فوق کلیوی هورمون کورتیزول رو تولید میکنه و در جریان خون آزاد میکنه. این باعث میشه واکنش جنگ یا گریز در دستگاه گوارش ایجاد بشه و همچنین میتونه باعث ناراحتی شکمی، گرفتگی معده، یبوست، اسهال، تهوع و علائم دیگر بشه. تأثیر استرس بر لوزالمعده یا غده پانکراس چیه؟ استرس احساسی میتونه عصب واگ رو تحریک بکنه. واگ عصبیه که مغز رو به معده متصل میکنه و باعث تحریک معده برای تولید مقادیر بیشتر اسید میشه. همونطور که گفتیم این افزایش اسید باعث افزایش ترشح لوزالمعده یا غده پانکراس میشه و این میتونه پانکراس یا درد لوزالمعده رو تشدید بکنه. استرس بیش از حد بر لوزالمعده با پرخوری، نوشیدن الکل یا سیگار کشیدن ارتباط مستقیم داره و میتونه باعث مشکلات جدی و سلامتی بشه. لوزالمعده در پشت شکم قرار داره و اطراف اون رو روده، کبد و کیسه صفرا احاطه کردند. این اندام‌های مجاور با هم در ارتباط هستند تا به شما در هضم غذا کمک بکنند. در یک مطالعه جدید ثابت شده که استرس با تحریک ترشح هورمون‌های مبارز یا فرار باعث توسعه سرطان لوزالمعده میشن. تأثیر استرس بر روده بزرگ چیه؟ استرس همچنین میتونه درد، نفخ یا ناراحتی رو در روده ها افزایش بده و این میتونه بر سرعت حرکت غذا در بدن تأثیر بذاره که در نتیجه باعث اسهال و یبوست بشه. علاوه بر این استرس و یا نگرانی میتونه باعث اسپازم مایچه‌ها،
در روده بشه که میتونه بسیار دردناک باشه. همینطور در برخی موارد دیگر سیگنال های مغزی کم کار میشن و در نتیجه استرس و اضطراب گاهی باعث بیش فعالی روده میشه که در نتیجه باعث اسهال، سوزش معده، کند شدن فعالیت روده و در نتیجه یبوست، نفخ و ناراحتی شکم میشه. تاثیر استرس بر روی دستگاه تناسلی چیه؟ استرس و اضطراب میتونن بر جریان خون در قسمت دستگاه تناسلی تاثیر بذارن که میتونه در میزان روانکاری طبیعی شما و خشکی دستگاه تناسلی اختلال ایجاد کنن و در برخی موارد باعث خونریزی میشن. استرس همینطور میتونه بر بدن تاثیر گذاشته و باعث کم آبی بدن بشه و این باعث ناراحتی در قسمت دستگاه تناسلی خواهد شد. تاثیر استرس بر عضلات چیه؟ هنگامی که بدن تحت فشار، مایچه‌ها دچار تنش میشن. تنش عضلانی تقریبا یک واکنش بازتابی به استرسه و این روشی است که بدن در برابر آسیب و درد سیستم ما رو محافظت میکنه. وقتی که استرس ناگهانی شروع میشه، مایچه‌ها به یک باره منقبض میشن و سپس با از بین رفتن استرس تنش خود را آزاد میکنند. در هنگام استرس طولانی مدت بدن به طور مداوم مولکول‌های سایکوتین رو تولید میکنه که این مولکول‌ها اغلب باعث التهاب و تورم مفاصل میشن و در نتیجه منجر به درد در عضلات و حرکات شما میگردد. اگر بتوانید استرس خود را کاهش دهید، میتوانید مقداری از درد بیش از حد خود را کاسته و به بهبود سلامتی خود کمک کنید. اما تأثیر استرس بر سیستم ایمنی بدن چیه؟ وقتی استرس داریم، توانایی سیستم ایمنی در مبارزه با آنتیژن ها کاهش پیدا میکنه. برای همینه که ما بیشتر مستعد هورمون استرس کورتیکوستروئید میتونه اثر سیستم ایمنی بدن رو سرکوب بکنه. به عنوان مثال تعداد لنفوسیت ها رو کاهش میده. بر اساس گزارش انجمن روانشناسی آمریکا، استرس طولانی مدت واکنش سیستم ایمنی بدن رو تضعیف میکنه و این به این دلیله که استرس لنفوسیت های بدن رو نابود میکنه و گلبول های سفید خون که به مبارزه با عفونت آماده میشن رو کاهش میده. برای تقویت سیستم ایمنی بدن میتونیم به یک رژیم غذایی مقوی، تغییر در شیوه زندگی و همینطور خوابیدن به اندازه کافی اشاره کرد. همینطور کارشناسان سعی دارن که در زمینه سلامتی و بهداشتی بیماران را مخصوصا در فصول سرما از بیماری‌هایی همچون آنفولانزا و سرماخوردگی در امان نگه دارن. برای مقابله با استرس راهکارها، مواد غذایی و اعمالی رو میتونیم انجام بدیم که استرس رو از بدن خودمون دور بکنیم. در ویدیوی بعدی این موارد رو برای شما توضیح میدیم که چه کارهایی رو میتونیم انجام بدیم تا از تاثیر استرس در امان بمونیم و به افزایش سلامتی خودمون بیافزاییم. برای دریافت این ویدیو میتونید که زنگوله رو اکتیو بکنید و همینطور عضو کانال ما بشید. فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.